سلام عزیزان، امروز آموزش یه بامیه تورد و کریسپی رو داریم. بریم با هم طرز تهیه‌اش رو ببینیم. لطفاً این ویدیو رو تا انتها تماشا کنین. ما رو هم به دوستانتون معرفی کنین. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. ابتدا 500 گرم آب یا 2 پیمونه و 4 قاشق سوپخوری آب رو داخل قابلمه میریزیم. بعد 35 گرم کره، 1/4 قاشق چایخوری نمک و 1 قاشق سوپخوری شربت بارمون رو که لینک آموزشش بالای صفحه هست اضافه میکنیم. کمی صبر میکنیم تا کره که ذوب شد. به محض دیدن ریز جوش های آب خاموشش میکنیم. بعد آرد رو یک جا به قابلمه اضافه میکنیم. بعدم حتما با قاشق چوبی 2 تا 3 دقیقه هم میزنیم. اینجا اصلا نیازی هم نیست که به مدت طولانی این عمل داغ زدن رو انجام بدیم. تا خمیرمون خنک‌تر بشه 15 گرم یا 4 قاشق چایخوری آرد سمولینا رو با 8 گرم یا 1 قاشق سوپخوری سرصاف آرد نشاسته ذرت و نصف قاشق چایخوری وانیل مخلوط میکنیم و میذاریم نزدیک دستمون. حالا خمیر رو به 2 صورت میتونیم درست کنیم. یا با دست ورز بدیم تا خنک بشه، بعد تخم مرغ رو دونه دونه اضافه کنیم و مخلوط کنیم که خب این حالت زمان برتره. یا بریزیم داخل کاسه همزن یا حتی همزنای برقی دستی با سره خمیرزنش بزنیم. وقتی خمیر کاملا خنک شد 4 تا تخم مرغ ریز یا 3 تا درشت رو دونه دونه به مواد اضافه میکنیم و میزنیم. اولش خمیر حالت تکه تکه میشه ولی اشکالی نداره. دومین تخم مرغ که میزنیم کم کم خمیر شکل طبیعیشو پیدا میکنه. حالا مخلوط آرد سمولینا و ذرت رو اضافه میکنیم. بعد سومین تخم مرغ و بعد که به خوردش رفت 4میش هم اضافه میکنیم. مجموعاً وزن تخم مرغ بدون پوستمون باید بین 160 تا 170 گرم باشه که اونم بسته به آردمونه. خمیر در مجموع نباید شل بشه وگرنه بامیه هامون ترک میخورن. خمیر به این حد که در اومد دیگه آماده است. برای بامیه هم میشه از سرقیف شکوفه باریکترش رو استفاده کرد، همیشه از این بزرگتراش استفاده کرد که خب این دلخواهه. اگر از این سرپیچ هم داشتین میتونین برای سرقیف و قیفتون استفاده کنین که کارو محکمتر نگه میداره. اگرم نه که همینطور ساده سرقیف و داخل قیف پارچه‌ای میذارین و استفاده میکنین. نکته مهم اینه که حتما قیفتون پارچه‌ای باشه چون خمیر نرم نیست و قیفای یک بار مصرف پاره میشن. به این صورت که آماده شد نصف مواد رو میریزیم داخل قیف و روی نصفه بقیه رو با نایلون میپوشونیم که هوا نخوره. حالا داخل یک تابه روغن مخصوص سرخ کردنی میریزیم. همونطور که روغن سرده با قیچی چرب شده بامیه ها رو داخل روغن قیچی میکنیم. خیلی تابه رو پر نمی کنیم که به هم فشرده نشن. بعد که سری اول رو ریختیم حرارت زیرش رو روی متوسط روشن میکنیم. شربتمون هم که آماده کنار دست میذاریم. شربت بامیه باید موقع استفاده حتما خنک باشه. اول بامیه ها رو با حرکت دادن تابه جابجا میکنیم ولی وقتی یکم خودشو گرفت با هر وسیله میتونیم بامیه ها رو بچرخونیم تا تمام اطرافش یک دست طلایی بشه. بعد همه رو جمع میکنیم، روی دستمال میریزیم و سریع از دستمال داخل شربت میریزیم. اجازه میدیم بین 3 تا 5 دقیقه داخل شربت بمونه. بسته به میلتونه که چقدر دوست دارین شیرین باشه. بعدم با یک صافی از داخل شربت خارج میکنیم. به این صورت که دیگه آماده است.
برای بقیه بامیه ها 2 تا روش داریم. یکی اینکه بامیه ها رو مجدد داخل یه روغن سردی بریزیم بعد همشون رو به تابه اضافه کنیم، یا اینکه صبر کنیم روغن داخل تابه خنک بشه و بامیه ها رو داخلش قیچی کنیم. در مجموع دماتون از متوسط یه خورده پایین‌تر باشه تا داخل بامیه ها خوب پخته بشه. سری دومم که آماده شد جمع می‌کنیم، داخل شربت میریزیم و باز به همون صورت قبلی. در نهایت هم با خلال پسته تزیین میکنیم. این بامیه ها به خاطر آرد سمولینا و آرد نشاسته ذرت خیلی ترد و کریسپی تر میشن. اگر نرمتر دوست داشته باشین میتونین این 2 تا آرد رو حذف کنین. خب امیدوارم که از این آموزش ها لذت برده باشین. تا آموزش بعدی که یه زولبیای خوشمزه داریم باهاتون خداحافظی میکنم. خدا نگهدار.